کرول داخل یه فروشگاه زنجیره‌ای و هر چیزی که بتونه بیدار نگهش داره رو میخوره، در حالی که موجوداتی به در ضربه میزنن تا بازش کنن. همه چیز از چند روز پیش شروع شد. یک شاتل فضایی در مسیر بازگشت به زمین دچار سانحه میشه و بقایاش در چند ایالت آمریکا سقوط میکنه. تمام خبرگزاری‌ها راجع به این اتفاق حرف میزنن و کم کم شایع میشه که موجودات فضایی به شاتل حمله کردن. کات، یه لحظه صبر کن. سلام به 40 تا دونه سابسکرایبر عزیزم. من شاهین غریب هستم و تو این ویدیو قراره یه فیلم علمی تخیلی 1 ساعت و 40 دقیقه رو براتون خلاصه کنم که جلوه‌های ویژه و سکانس اکشن خاصی نداره ولی داستانش بی‌نظیره. داشتم میگفتم تاکر که رئیس سازمان کنترل بیماری‌های اپیدمیکه میره به یکی از سایت‌های برخورد، میفهمه تکه‌ای از بدنه شاتل حاوی گونه‌ای از حیاته که در برابر تشعشعات شدید مقاومه و با سرعت اعجاب‌آوری تکثیر میشه. تاکر کودن به طور اتفاقی به تکه‌ای از بقایا دست میزنه و انگشتش زخم میشه. بعدش میره خونه و میبینه سگش بی‌دلیل براش خورناس میکشه، جوری که انگار یه غریبه دیده و میخواد جرش بده. بعد از اینکه میخوابه بدنش عرق میکنه و به سرعت دچار مسخ میشه، انگار چیز دیگه‌ای داره جاشو میگیره. در این حین همسر سابق تاکر یعنی کرول از خواب میپره و میبینه پسرش الیور کابوس ترسناکی دیده. بنابراین با هم توی اتاق میخوابن تا نترسه. روز بعد تاکر زنگ میزنه تا از کرول بخواد پسرش رو ببینه که درخواست بی سابقه ایه. کرول هم میگه نه و تلفن رو روش قطع میکنه. بعدش الیور رو میرسونه مدرسه و به سمت دفتر خودش حرکت میکنه. کرول یک روانشناسه. در طول مسیر میره پیش داداشیش بن که یک پزشکه. بن میگه دولت داره چیز وحشتناکی رو در رابطه با سانحه پنهان میکنه، چرا که تمام محققانی که در مناطق برخورد بقایا کار میکردند استعفا دادن. کرول میگه من سیاسی نیستم و به جاش راجع به تغییر رفتار همسر سابقش حرف میزنه. اگر تا اینجای کار از این ویدیو خوشتون اومده حتما اون آیکون لایک رو با ماده در ادامه متوجه منظورم میشیم. کرول به محض اینکه به دفتر کارش میرسه اولین مراجع خودش یعنی وندی رو میبینه. وندی میگه جدیداً رفتار همسرش به شدت عوض شده و عجیبتر از اون اینه که سگ آرومشون هر موقع همسرش رو میبینه خیلی میترسه. همسرش هم به همین خاطر سگشون رو کشته و تو حیاط خونه دفنش کرده. روانشناس قصه ما متوجه میشه حال همسر وندی خیلی وخیمه ولی فعلا برای خود وندی آرام بخش مینویسه. کرول دهنت سرویس. به هنگام غروب کرول و دوستش بچه‌هاشون رو میبرن جشن قاشق زنی. سگ یکی از همسایه‌ها ناگهان به یکی از بچه‌ها حمله میکنه، اما اون بچه در اوج آرامش و بدون هیچ ترسی فقط پوزه سگ رو میگیره تا بهش صدمه نزنه، تا اینکه صاحب سگ میاد و میگیرتش. بچه زخمی شده ولی هنوز پوکر فیسه. بعد از اینکه میرن خونه دوستش میگه پسرش چند روزیه که اینجوری شده و انگار تمام احساساتش رو از دست داده. سپس الیور جیغ میزنه و مادرش متوجه بافت عجیبی میشه که مثل پوست خشک شده است و به دستش چسبیده. روز بعد کرول یک خانم وحشت زده رو که در حال دویدن میبینه اما بهش بی‌توجهی میکنه. اون بافت عجیب رو به بن میده تا روش آزمایش انجام بدن. بن هم اونو میده رفیقش استفن تا کارهای اداریشو کنه، اما گویا چند روز زمان میبره. در این حین رسانه‌ها اعلام میکنن که بیماری ناشناخته‌ای در حال شیوعه و داره تلفات میگیره، اما جای هیچ نگرانی نیست چون همه چیز تحت کنترل. کمی بعد یک جلسه اضطراری در پایتخت برگزار میشه و تاکر اونجا به حضار توضیح میده که ویروس ناشناخته با سرعت سرسام‌آوری در حال پخش شدنه و اگر راهکاری پیدا نکنن کشور دچار رکود بی‌سابقه‌ای میشه. این در حالیه که کارکنان تشریفات جلسه داخل نوشیدنی هایی که قرار سرو بشن استفراغ میکنن. راستی یه لحظه صبر کن، منو توی تامنیل ویدیو دیدی؟ ولش کن اصلا مهم نیست، صاحب یادتون نره، اون خیلی مهمه. داشتم میگفتم کرول همچنان اتفاقات عجیبی رو توی خیابون میبینه. وقتی به دفترش میرسه میفهمه همسر وندی اونجا منتظرشه و میگه تا زنش رو نبینه آروم نمیگیره. در طول صحبتشون هم به طور عجیبی پوکر فیسه. کرول به وندی زنگ میزنه و بهش خبر میده. آخر اون روز کرول تصمیم میگیره الیور رو ببره پیش پدرش تا باش وقت بگذرونه. در مسیر خونه تاکر یه خانم مضطرب میاد وسط خیابون و از کرول درخواست کمک میکنه. اون با ترس میگه به زودی قرار اتفاقات وحشتناکی بیفته. قبل از اینکه بتونه اطلاعات بیشتری بده یک ماشین از روش رد میشه. کرول متوجه میشه راننده این مجرم چهره‌ای عاری از احساسات داره و بعد از این تصادف دلخراش
هنوز پوکر فیس مونده. پلیس بلا فاصله به صحنه جرم میرسه و کرول میگه میتونه برای چیزی که دیده شهادت بده، اما پلیس در اوج ناباوری میگه بهتره بره خونه چون همه چیز تحت کنترله. اونم میره دم در خونه تاکر تا پسرش رو تحویل بده و متوجه حالت خنثی چهره اون میشه. بعد با داداشیش بن میره مهمونی گردن کلفته و اونجا راجع به بی اهمیت ترین و کلافه کننده ترین چیزها حرف میزنن. بن کرول رو بعد از مهمونی میرسونه خونه و تصمیم میگیره از فرندزونش بیاد بیرون، ولی کرول وسط کار عقب میکشه و میگه تو برام مثل دوست معمولی میمونی. کات. یه لحظه صبر کن. عاقبت داداشی بودن همینا، پسر حواستون باشه. کمی بعد صدایی دم در خونشون میشنوه و میبینه یه غریبه اومده میگه من مأمور سازمان آمار و سرشماری هستم و میخوام چند تا سوال ازتون بپرسم. از اونجایی که پشت گوشای کرول مخملی نیست درو میبنده، در برابرش کم نمیاره و در نهایت طرف فرار میکنه. اون طرف شهر الیور و دوستش جین با هم حرف میزنن و هر دو فکر میکنن پدراشون این اواخر رفتار عجیبی داشتن. وقتی میره خونه میبینه باباش یه نوشیدنی خاص براش درست کرده. روز بعد کرول متوجه نگاه‌های سنگین و بی‌حس دیگران میشه. وقتی به دفترش میرسه میفهمه تمام مراجعه کننده‌هاش نوبت‌های خودشون رو کنسل کردن. اون به وندی زنگ میزنه و شوهرش جواب میده و به شکل نگران کننده‌ای میگه همه چیز تحت کنترله. بعد از یه دو تا چارتای ساده بالاخره میفهمه ویروسی که اپیدمی شده داره آدم‌های آلوده رو کنترل میکنه. ناگهان منشیش میاد داخل و میگه یه نوشیدنی خوب برات درست کردم. درست قبل از اینکه نوشیدنی رو بنوشه بن زنگ میزنه و بهش میگه نتایج آزمایش بافتی که تحویل داده بود آماده است. مستقیم میره اونجا و استفن بهش توضیح میده که نمونه پوست آغشته به موجودات زنده‌ایه که به سرعت تکثیر میشن و در طول خواب روی سیستم عصبی تاثیر عجیبی میذارن. این موجودات فرازمینی کدهای ژنتیکی رو دچار تحول میکنن و شخص آلوده وقتی از خواب بیدار میشه که به موجود جدیدی مسخ شده. این یعنی در صورت آلوده شدن نباید بخوابن تا بالاخره درمان این بیماری پیدا بشه. در اون لحظه بهشون زنگ میزنن و میگن یکی از سیاستمدارانی که توی مهمونی دیدن مرده. همگی میرن اونجا و میبینن تمام بدنش با همون بافت عجیب پوشیده شده. کرول میاد ازش عکس بگیره که یهو از جاش میپره و به سمتش حمله میکنه. بن اونو از کرول جدا میکنه و بعدش مثل یک جونور روی زمین میخزه میره. در نهایت بعد از استفراغ شدید میمیره. همونجا بود که کرول تازه میفهمه پسرش هم در خطره و میره خونه تاکر. همسر سابقش بهش میگه الیور اینجا نیست، اما کرول باور نمیکنه. وقتی داشته خونه رو میگشته دورش میکنن و موفق نمیشه فرار کنه. شوهرش روی صورتش استفراغ میکنه تا اونم مثل بقیه آلوده بشه. سعی میکنه از همسایه ها کمک بگیره ولی اونا هم وارد دوره دگردیسی شدن. سوار ماشین میشه و حس میکنه همه میخوان جلوش رو بگیرن. به همین خاطر پیاده فرار میکنه و از هر کی کمک میخواد بهش بی‌توجهی میکنن. آخر میره سوار مترو بشه و میبینه آدمای نگران دیگه‌ای هم اونجا هستن. پیامی از طرف پسرش میاد و میفهمه تاکر یه جا پنهانش کرده. یهو یکی از مسافران میگه ما آلوده نیستیم و داریم سعی میکنیم بی احساس به نظر برسیم تا افراد آلوده ما رو رها کنن. سپس گروه مشکوکی وارد واگن میشن. در نتیجه همه فرار میکنن. افراد آلوده قطار رو متوقف کرده و سعی میکنن با استفراغ بقیه رو آلوده کنن. کرول قصر در میره. وارد راهروی میشه و اونجا یک آبپاش پیدا میکنه. یهو یکی جلوش سبز میشه و میخواد متقاعدش کنه که نترسه. اونم میترسه و بهش شلیک میکنه. بعدش خلافی رو میندازه رو زمین و فرار. اون سعی میکنه پوکر فیس بمونه تا دیگران بهش مشکوک نشن. پلیس‌ها تو خیابون افرادی که آلوده نشدن رو دستگیر میکنن تا به زور واکسن بزنن. ناگهان افسری که آلوده نشده میاد کنارش و به آرومی بهش میگه پوست صورتت عرق کرده و همین باعث میشه لو بری. حالا کرول از شدت استرس ریده به خودش. اون میره سمت خونش اما دوست آلودش با خونسردی سر خیابونشون جلوشو میگیره و ازش میخواد واکسن بزنه. کرول متقاعدش میکنه که یک دوز دریافت کرده. بعدش برمیگرده خونه تاکر و میبینه خونه خالیه. پیامی برای پسرش میذاره و میره. در طول مسیر متوجه میشه یک زوج جوان میخوان بپرن پایین و بقیه با بی‌تفاوتی نگاهشون میکنن. کرول سعی میکنه واکنشی نشون نده. برمیگرده پیش دوستاش و میبینه هنوز دارن آزمون و خطا میکنن.
میکنن. بن تصمیم میگیره به کرول کمک کنه پسرش رو پیدا کنه و استفن هم تصمیم میگیره با دستیارش بره یه ایالت دیگه و روی درمان بیماری کار کنه. همچنین همگی قول میدن نخوابن چون ممکنه آلوده شده باشن و بعد از خواب دگردیس بشن. افراد آلوده وارد خونه میشن و اونا هم به موقع متوجه شده و از در پشتی فرار میکنن. درگیری پلیسا و افراد آلوده نشده آرامش شب رو به هم زده. اونا تقسیم میشن و کرول به بن میگه یکی از مراجعینش نسبت به بیماری مسئول بوده. برای فهمیدن دلیل این مسئولیت ماشین یه پلیس مرده رو میدزدن و میرن دفتر کرول. اونجا پرونده سلامت وندی رو چک میکنن و میفهمن از یک بیماری خفیف مغزی رنج میبره. به این نتیجه میرسن که ویروس فقط به افرادی که مغز سالمی دارن حمله میکنه تا به راحتی ازش تغذیه کنه و به سرعت تکثیر بشه. بن زنگ میزنه به استفن تا بهش این نتیجه گیری رو بگه و کرول هم میفهمه پسرش کجاست. اونا تصمیم میگیرن به هر طریقی برن سمت پسرش ولی بن مجبور میشه وسط راه تومه بشه تا کرول بتونه فرار کنه. کرول پیاده ادامه میده و وقتی نیروهای مسلح جلوش رو میگیرن کارت ملیش رو نشون میده و طبیعی رفتار میکنه. اونا ولش میکنن. کرول سوار قطار میشه تا بره سمت پسرش ولی حالا چند روزه که نخوابیده و دچار توهمات ناشی از بیخوابی شده. در اوج ناباوری رفیق پسرش جین جلوش سبز میشه و میگه من خانواده‌مو از دست دادم. حالا به کرول گیر داده و ازش میخواد بخوابه تا به آرامش برسه. اونم میگه گوخوریش به تو نیومده. کمی بعد جیم میبینه کرول داره بافتای سفید رو از بدنش جدا میکنه تا جلوی پروسه مسخ رو بگیره. در ایستگاه نهایی تاکر میاد تا همسر سابقش رو تا خونه مادرش همراهی کنه و اطمینان حاصل میکنه که کرول تبدیل شده. اون الیور رو تو خونه میبینه ولی مجبور طبیعی رفتار کنه و هیچ احساسی از خودش نشون نده. بن بهش زنگ میزنه و اونم رمزی صحبت میکنه تا کسی نفهمه. فرصتی پیش میاد تا بره تو اتاق و با پسرش تنها بشه. اولش هر دوشون به هم شک دارن اما بعد از اینکه کرول جملات احساسی میگه پسرش هم دست از وانمود کردن برمیداره و نشون میده که سالمه. الیور میگه چند روزه که شبا میخوابه ولی هنوز تبدیل نشده. کرول هم براش توضیح میده که به خاطر بیماری مغزیه که از اون بهش به ارث رسیده. یهو جین از راه میرسه و موچشون رو میگیره اما کرول میزنه انوگوهش رو با هم یکی میکنه و بعد فرار رو به قرار ترجیح میدن. تاکر و دوستای آلودش اونا رو میبینن و دنبالشون میکنن. اونا تو یک زیرزمین قایم میشن ولی تاکر پیداشون میکنه. با هم درگیر میشن و مادر و پسر میزنن ناک اوتش میکنن. در نهایت میرن داخل یه فروشگاه زنجیره‌ای پنهان میشن. کرول از قفسه دارو و آدرنالین پیدا میکنه و به پسرش میگه اگه خوابش برد اونو به قلبش تزریق کنه. بعدش بن بهشون زنگ میزنه و آدرس جایی که هستن رو میپرسه. کرول متوجه میشه افراد زیادی در یکی از اتاقهای اونجا در حال دگردیسی هستن. اون اسباب بازی پلیس رو برمیداره و درو قفل میکنه. حالا چاره‌ای ندارن جز اینکه منتظر بن بمونن. کرول هرچی انرژیزا و دارو پیدا میکنه میخوره تا بازم بتونه بیخوابی رو تحمل کنه اما در نهایت تسلیم میشه و خوابش میبره. افراد داخل اتاق تبدیل شدن و حالا سعی میکنن با ضربه زدن درو باز کنن. الیور بیدار میشه و میفهمه مامانش خوابیده. آدرنالین رو ور میداره و به قلب مادرش تزریق میکنه و قبل از اینکه دیر بشه کرول با هیجان از خواب میپره. خیلی زود بن از راه میرسه اما کاشف به عمل میاد که اونم تبدیل شده. بن سعی میکنه متقاعدش کنه که به جامعه جدید اونا که هیچ جنگ، جرم، نفرت و تبعیضی نداره ملحق بشه و بعد در اتاق رو باز میکنه. کرول چاره‌ای نداره جز اینکه بزنه اونا رو پرپر کنه اما دلش نمیاد بن رو بکشه. پس به پاش شلیک میکنه و بعد مثل سگ فرار میکنه. سوار ماشین شده و تخت گاز از اونجا دور میشن. افراد آلوده اونا رو دوره میکنن و بعد از یک تصادف سخت کرول بیهوش میشه اما پسرش دوباره نجاتشون میده و کرول این بار با سیس فست اند فیورس دیوانه وار رانندگی میکنه. بعد از یک تعقیب و گریز نفسگیر بالاخره قصر در میره و همزمان با استفن که سوار هلیکوپتر ارتباط میگیره. اونا پشت بوم ساختمون قرار میزنن. کرول و الیور هر طور که شده خودشون رو میرسونن اونجا و نجات پیدا میکنن. زمان زیادی نمیگذره که دانشمندان خارج از آمریکا به درمان دائمی بیماری دست پیدا میکنن و بعد از تولید انبوه کره زمین رو از این ویروس فضایی پاک میکنن. استفن بعدها این مسئله رو کشف میکنه که افراد درمان شده هیچ خاطره‌ای از دوران دگردیسی خودشون ندارن. در پلان پایانی میبینیم که کرول جین نچس رو به فرزندخوندگی قبول کرد و بالاخره به بن چراغ سبز نشون داده و باهاش ازدواج کرده. وقتی بچه‌ها میرن مدرسه بن روزنامه رو میخونه و گزیده‌ای از اخبار جهان رو که شامل جنگ، جنایت، جرم و تبعیض رو به کرول میگه تا اون دوباره یاد افراد مسخ شده بیفته. بفرما، پایانش هم خوب بود هم منطقی. دیگه چی میخوای؟ امیدوارم از این ویدیو خوشتون اومده باشه. در نتیجه لایک و سابسکرایب کنید. داخل چنل هم 2 تا پلیلیست اصلی
اصلی نقد و بررسی و خلاصه داستان هست که توصیه میکنم به هیچ وجه از دستشون ندی. فعلا